Well, it's Arabic, right? Okay, so let's see if we can get fined in France. Then we are officially fined in 3 countries. Yay! Woo! That's our achievement, baby. What? Je veux un café. Ah oui? Oui. Un café? Oui. Oh, let's stop there. Yeah. S'il vous plaît. Merci beaucoup. Oh, wow! You speak well. Je veux. Right? Non. Je veux. Not je veux, not je vous, je veux. Exact. اولین قهوه و اولین پان شکلات. من اومدم دوباره با یک جوش جدید براتون. اگه گفتی این جوش توی کدوم یکی از ویدیوهای دیگه بود، هی سر نقاط تکراری جوشای تکراری میزنه. اگه کسی میدونه لطفا بهم بگه، چون واقعا دیگه دارم از این وضعیت خسته میشم. خب ما الان تو راه پاریس هستیم. 3 ساعت و 17 دقیقه دیگه مونده که برسیم پاریس. دلیل این سفرم تولد منه. رویای بچگیمه. میدونم خیلی سطحی و چیزی ممکنه به نظر بیاد، ولی از بچگی همیشه دوست داشتم که برم برج ایفل و موزه لوور رو ببینم. Are we going to eat something soon? Non. Pourquoi? How do you say I'm hungry in French? J'ai faim. Je faim. J'ai faim. Je faim. اینجا رو مزارع زرد خردل. هیچ برنامه خاصی نداریم حقیقتش. تنها برنامه مشخصی که داریم دیدن موزه لوور که بلیتشو گرفتیم و این تنها برنامه مشخصی که داریم. عالی شد. ماشینمون خراب شد. الان منتظریم تعمیر کار بیاد و نمیدونم که چه غلطی باید بکنیم دقیقاً. Hopefully speak French. I can't believe this is happening. We're so fucked up, seriously. Really? No, we're not that fucked up, are we? I mean, we were going to Paris. ماشینمون نجات پیدا کرد. یی. وای واقعا اگه ماشینمون درست نمیشد می‌خواستیم برگردیم سوئیس و اسم این ولاگ بعد میشد Paris trip went wrong. فقط تعهد من به ولاگ گرفتن توی هر شرایط. I'm so committed to making a vlog that even in that situation I was creating content. I think I'm addicted now. You're so obsessed. You're not that obsessed, actually. That's not true. Really? You're very well balanced. Balanced. I realized that you were already in Paris, right? Who? You. Never. Yeah, maybe I came when I was a child, but I don't remember properly. Were you ever in Disneyland? Never. Oh my god, why? Because it's boring. I don't even know what is Disneyland, to be honest. I just know that it's something cool. I've never seen the Eiffel Tower. Baby, come on, no way. What? I think you're gonna see the Eiffel Tower, you're gonna be like, oh my god, it's only that? Italy was much better. Where is the Eiffel Tower? I don't see it. Pour moi, un café avec un croissant, s'il vous plaît. Yes, perfectly. تادا! بالاخره بعد از 12 ساعت تو راه بودن ما رسیدیم به اونجایی که توی پاریس اجاره کردیم. واقعا این ماشین حدود 3-4 ساعت وقتمون رو گرفت و قرار بود که ما ساعت 4 اینجا باشیم، ولی الان ساعت تقریبا 7 شبه یا 8 شبه نمیدونم و فقط یه خورده فرصت کردم که وسیله هامو جابجا کنم، بذارم سر جاشون آماده بشم که بریم سمت برج ایفل
و شام بخوریم. جایی که اجاره کردیم هم خوبه، خداییش راضیم، چون اون سری توی ایتالیا اونجایی که اجاره کرده بودیم با اینکه صاحبخونمون خیلی گوگولی و مهربون بود، ولی خود اون خونه خیلی کوچیک بود، یعنی اصلا به سختی میشد جابجا شد. و مهمتر از همه این که 3 تا آینه داره که یکیش قدیه. شاید باورتون نشه ولی آخرش هم نرفتیم برج ایفل. دور بود و گشنه بودیم و تصمیم گرفتیم که بیایم یه رستوران بجاش. ولی فردا صبح اولین کاری که میکنیم اینه که میریم برج ایفل رو ببینیم. فردا تولدمه. Et voilà. Et voilà, on est à Paris. So I'm officially 28 now. Woo! I'm happy because it's the perfect day. It's sunny. We're in Paris. Yeah. We planned the whole day. If everything goes based on plan. Oh my god, we're going into the tunnel. اگه همه چی طبق برنامه پیش بره اینجوریه که الان داریم میریم یه کافه خیلی خیلی معروف توی پاریس که اسم what is the name of that guy? Cédric Grolet. Cédric Grolet. Cédric Grolet. Grolet, exactly. داریم میریم اونجا که توی من نمیشناختمش حقیقتش، ولی الان دیدم توی اینستاگرام حدود 13 میلیون فالوور داره و مثل که خیلی معروفه. مطمئن نیستم که بتونیم همینجوری بریم اونجا یه چیزی بخوریم، احتمالاً باید رزرو کردیم، ولی خب تونل‌های پاریس ته ندارن. بعد از اون کافه هم قراره که بالاخره بریم برج ایفل. بعد از برج ایفل میخوایم بریم موزه لوور. کافه صدریک گروله به طرز قابل حدسی رزرویشن میخواست و اصلا رزرویشن هم به این راحتی ها نیست واقعا. یک صفحه عظیمی جلوی درش بود که ما کلا فقط از دور یه نگاهی انداختیم و برگشتیم به اینجا. It's not Cédric Grolet, but it's Petite Plisson. Petit Plisson. Petit Plisson.
Kathy Conan. Is it good? It's so good. What's inside? I don't know. See, what's the taste of this one? Oh, it's different? Yeah, I think normally there are like 4 different Okay. tastes. What about? It's vanilla one. It's the best one. It's the best one? Yeah. Oh my god, it's so good. روز سوم ما در پاریس. الان توی یک کلیساش توری هستیم شبیه اون بازیلیکایی که توی تورینو رفتیم ولی So what was the name, baby? Basilique Sacré-Cœur. بازیلیک ساکرکر. میدونم سوالتون الان اینه که آیا پاریس واقعا بوی جیش میده؟ ساده هم که بله، افسانه ها حقیقت داشت. امروز دیگه روز آخرمونه و فردا صبح فقط میخوایم بریم دیزنیلند و بعدش دیگه برمیگردیم خونه. دیروز تولدم بود و خیلی روز طولانی بود. احساس میکنم به اندازه 1 هفته گذشت. ما تایمی که اومدیم پاریس الان دقیقاً تعطیلات عید پاک همون ایستره و وحشتناک شلوغ. Where are you going? Come. I was talking. Jesus. Keep talking. وحشتناک شلوغه و اگه خواستیم بیایم پاریس به نظر من قبل یعنی توی تایم تعطیلات نیاین. حدی شلوغه که اصلا نمیشه جاهای مهم اصلا نمیشه راه رفت حتی، یعنی میخوری به بقیه حین راه رفتن. Shit, is it raining? داره بارون میاد. دفعه دیگه اگه بخوایم بیایم پاریس من واقعا میگم که با ماشین نیایم چون که پارکینگ اینجا وحشتناک گرونه. یعنی پارکینگ توی سوئیس خیلی گرونه و توی پاریس حتی سوئیس هم گرونتره. حدیه که ما امروز با مترو اومدیم، یعنی اصلا با ماشین دیگه نیومدیم. They looked at me. Don't be so shy. In a weird way. خیلی بهتر که آدم با پابلیک ترانسپورت این ور بره و خیلی هم بهتر چون ترافیک وحشتناکه توی پاریس و بهتر که آدم مثلا از وسایل نقلیه اتوبوس هم نه، مثلا از مترو یا حالا قطار، حتی دوچرخه، مثلا ما دوچرخه هم حتی سوار شدیم بلکه یه قسمت بین برج ایفل و موزه لوور رو مثلا با دوچرخه رفتیم، خیلی سریع‌تر بود نسبت به ماشین. و اینکه به نظر من اگه خواستیم بیایم پاریس حتما یک برنامه مشخص داشته باشین چون من خودم اینجوری بودم که خب ما اول میریم برج ایفل بعد قدم زنان میریم تا مثلا موزه لوور، ولی اولا که شلوغه، بعد اینکه مسیرش طولانیه و آدم خسته میشه، بعد مثلا سربالایی و اینا هست، بعد اون تایمی هم که ما بودیم باد وحشتناک بود در حدی که ما سردرد گرفتیم مثلا از باد شدید. واسه همین یک برنامه مشخص داشته باشین و حتما در نظر بگیرین که مثلا تایم رفت آمد بین جاهای دیدنی مختلف یه خورده طولانیه. بارون خیلی شدید شد. It's gonna turn into a massacre. Yeah, we have to go. Okay, so فعلا ما میریم تا بعد. بای بای. خیابونی کشف کردیم به اسم خود مختیر. خود مختیر. خیابون شهدا میشه ترجمهش. خیابون شهدای پاریس. به نظر من خیلی باحال‌تر از شانزلیزه است. نمیدونم، شانزلیزه خورده اوورریتد به نظر من. رستوران L'instant partagé. It means the shared moment. لاستان پختاژه توی خیابون I already forgot. خود مختیر. خود مختیر. گلو درد گرفتم اصلا. توی پاریس خیلی هنوز غذاهای پاریسی رو امتحان نکردم. واسه همین امروز من سالاد پاریسی سفارش دادم. من فکر کردم که مثلا فقط سالاد طوره، یعنی خیلی سبکه. میخواستم یه غذای دیگه هم کنارش سفارش بدم ولی گارسون بهمون گفتش که این یه غذای کامله مثل که. راستش اصلا نمیدونم غذای پاریسی چیه، یعنی اصلا تیپیکال غذاشون چجوریه. فکر می‌کنم بیشتر مثلا هم و
پنیر و مثلا این چیزا باشه. پیش غذامونه که انگار پنیر بوز کریسپیه، همچین چیزی. مزه پنیر گوسفندیش واقعا غالبه. یه چیزی هم که راجع به پاریس خیلی جالبه اینه که پورشن مقدار غذایی که براتون میارن نسبت به قیمتش خیلی کمه. هم سالاد من، سالاد پاریزیان مثل همیشه، هم اند چیز، هم و تخم مرغ و پنیر و کاهو و ایناست. Smells weird. پنیرش اصلا خوب نیست. اصلا خوب نیست. ما الان توی برج ایفلیم. 328 تا پله داره تا برسه به طبقه اول. فکر کردم پله های برج ایفلی خورده فنسی تر و اینا باشه، خب نیست. هنوزم دیشب و باورم نمیشه واقعا. به نظرم برج ایفل توی شب واقعا خیلی قشنگ‌تر از روزه. انگار که مثلا یه ساختمون صنعتیه برج ایفل توی روز، ولی توی شب واقعا خوشگله. الان هم داریم میریم دیزنیلند.
داریم میریم خونه. خیلی سریع این بار دچار افسردگی بعد از سفر شدم. دیزنیلند خیلی باحال بود ولی مشکلش این بود که بازم مثل همیشه ما خیلی خوشحال و خندان رفتیم، فکر کردیم که میتونیم اونجا بلیط بگیریم ولی نمیشد. ولی ما در هر صورت رفتیم با اینکه این ساینا رو دیدیم، ولی رفتیم ماشینمون رو پارک کردیم، فقط 30 یورو پول پارکینگ دادیم، رفتیم داخل و اینجا بودیم که میریم ما دیگه تا اینجا اومدیم و اینا میریم ببینیم که چیکار میکنیم. یه قسمتش که قبل مثلا اون ورودی پارک هاشه میشه بدون بلیط رفت. بلیط های لحظه آخری هم مثلا میشد گرفت ولی مثلا نفری 300 یورو بود، خیلی زیاد بود. واقعا گفتیم که چون هوا هم اونقدر خوب نبود اینجوری بودیم که واقعا نمیارزه الان بخوایم مثلا 600 یورو بدیم بریم داخل دیزنی پارک با توجه به اینکه 8 سالمون هم نیست. ایتالیا که رفته بودم، خب ایتالیا فقط یه شهرشو رفتیم دیگه، همون تورینو. اینجوری بودم که واقعا میتونستم تصور کنم خودمو که توی تورینو زندگی کنم، ولی پاریس اصلا نمیتونم تصور کنم که یه روزی بخوام پاریس زندگی کنم، چون واقعا شهر شلوغ پلوغیه و قشنگ مثلا از لحاظ خیابون و ترافیک و ماشینا و اینا من یاد تهران میندازه. من هر دفعه که مثلا میرفتم تهران استراب میگیرم، دچار استرس میشدم وقتی که تو ماشین بودم، مثلا تو خیابونا بودم و اینا، چون باید اولا که زمان خیلی زیادی تو توی ترافیک هستی که یک عالمه از عمرت هدر میره توی ترافیک و من خیلی با این قضیه مشکل دارم. حتی رشت هم این اواخر این شکلی شده بود، یعنی مثلا توی رشت هم واقعا نمیشد به راحتی مثلا از یه نقطه رفت به یه نقطه دیگه، همیشه ترافیک بود. هیچ وقت فکر نکنم بتونم توی شهری مثل پاریس زندگی کنم. همه چیز با هم داره اتفاق میفته و یه خورده به آرامش بیشتری نیازم. دلم برای آرامش سوئیس راستش تنگ شده، برای اینکه همه چی بی سر و صدا و ساکته، هیچ اتفاق و خبر خاصی نیست. خدافظ پاریس.